این چیزیه که این سمت کوب و کوب و کوب او سمت کوب و کوب و کوب وسط کو نقره بکوب دل کرده زمونه نکنه تنها بمونه. خیلی خیلی کم شده. قبلا کلا اصلا اینجا توی منطقه که نگاه می‌کردی توریست خارجی بیشتر از ایرانی بود. معلم و بانجی و همه پول دادن. خب ما اکنون در محله قدیمی سنگ فلویی در کاشان هستیم. همونطور فضای بافت قدیمی کاشان هست که حالا باید بپرسیم خدمت چندین ساله داره. اینجا در واقع کارگاه های شهربافی تو این منطقه قدیمی زیاده. بریم ببینیم. اینجا کجاست ما الان؟ اینجا زیارت سلطان احمده. کدوم شهر میشه؟ کاشان. و اینجا کافه سئین؟ سئین، بله. سئین معنی چی میشه؟ سئین به این معنی ما 3 تا خواهریم، شیرین، نسرین، نازنین. به خاطر این آخرش سئینش کردیم. آها اول اسماشون رو گذاشتیم. نه آخر اسممون شیرین، نسرین، نازنینه. نازنین. سئین. بعد بشه کار مشغولی در اونجا؟ دیگه یا کلا کافه داری و اینا. کافه. چای و حالا چای، دمنوش، قهوه و شربت‌های سنتی کاشان. چیه یکم دران میگی چیه شهربافی؟ شهربافی چیه؟ من واقعیتش خودم اطلاعاتی زیاد ندارم از شهربافی، ولی یه چیزی واقعا میدونم یه هنر خیلی سختیه. الانم توی کاشون داره این استاداش کم داره میشه، یعنی حدود فکر کنم 4-5 تا فقط دیگه تو کاشون ما استادای شهربافی رو داریم. یعنی کسی زیاد نمیره توی سمت شهربافی، نمیدونم چرا حالا. ولی اینجا یکی هست به نام آقای محتشمی که 1-2 نفر استادای قدیمی باشون داره همکاری میکنه. خب در کاشان هستیم. اومدیم برای کارگاه های شعربافی یا شهربافی. یه نوع پارچه بافی سنتیه که قدمت 7000 ساله داره. توی تپه های سیلک کاشان کشفیاتی از این دستگاه بوده که ما رو علاقمند کرد این هنر رو از نزدیک ببینیم. حالا طبق آدرسی که گرفتیم یکی از
این کارگاه ها در مجموعه خانه قدیمی طباطبایی که اینجا الان هستیم وجود داره. خانه طباطبایی هم بسیار زیباست. خانه طباطبایی ها در دوره قاجاریه به وسیله سید جعفر طباطبایی نطنزی از بازرگانان کاشان در محله سلطان امیر احمد احداث شده و معمار سازنده اون استاد علی مریم کاشانی و گچبری ها و نقاشی های آن به وسیله شاگردان میرزا ابوالحسن ثنی الملک غفاری کاشانی و زیر نظر وی انجام شده. گچبری های بسیار زیبایی داره. بی تو نفس کشیدن برای من حرومه، کاشکی که من میگفتم عاشقی کدومه. سرم هرچی میاره میگم عیبی نداره، خدا خودش رحیمه، کار اوستا کریمه. قربان شما، خوش آمدید. قربان شما. به این کار چی میگن؟ به این کار میگن شهر بافی. این هم بهش میگن پیش. کدومو؟ این که الان ما دارم اینه بهش میگن پیش. یعنی یه مقدار که بافتی یه مقدار اینه بله میشن پیچ. پیش اون چوبه اون آهن یا چوبه؟ این آهن لولا. گفتم اگه چوبه بکنم قیمتش هم بیشتر زیاد بشه. خود این دستگاه الان چقدر قیمت داره؟ این چوبیاش تقریبا نزدیک 120 سالشه. یعنی این کارگاه این دستگاه سال 20 سالشه. بله. ولی مشخصه از چوب چی آقای احمد؟ چوب گردو. چوب بند. اون وقت در زمان قدیم چند نوع هم پارچه بافتن. مخمل بافتن، زری بافی بوده، کرباس بافی بوده، چادر شب بافی بوده، لوی بافی بوده. هر نوع پارچه بوده. ماشینالات که نبوده، همه با صنایع دستی کار میکردن. هم خودشون مصرف میکردن، هم تولید میکردن به شهرستانهای دیگه. اون وقت بعدن که ابریشم بافی داره کم شده و اینا، آقای محتشمی این کار رو تبدیلش کرد به پارچه بافی. شالا هست، پارچه هست، مانتو هست، حوله هست، همه پارچه ها رو میبافیم. آقای مازندرانی نخش جنسش چی هست؟ نخ گیاهی هست. گیاهی. بله. من شنیدم که نخش چون نازکیش مثل موی انسانه به شهر میگن داره؟ بله. اون که بهش میگن موی مثل موی سر، نه عربیش مثلا بس که نخ باریک بوده، نخ ابریشم بوده،
میگفتن مثل موی سر بمونه. مثل موی سر بله که شعر میشه، بافتنش هم میشه شعر. شعر بافی. بسیار در اصلم شعر بافی با شعر. شعر میکنن؟ نه شعر بافی چه شعری میکنن؟ دیگه اونو شده دیگه من بلد نیستم. یکم برای ما بکنیم؟ نه دیگه البته شعر بافی که با شعر هست اینا از قدیما مثلا خیلی هاشون رفتن مداح شدن و قراخو شدن اینا، یعنی کاسبی ها که کسات میشد اینا خب سواد که داشتن دیگه میرفتن رد کارا مداحی میکردن، خیلی هاشون قراخو بودن. خب نن دریا میزنم، نن دریا میزنم، میرم پیداش میکنم، میرم پیداش میکنم، اونا رسواش میکنم، اونا رسواش میکنم، مشتشو وا میکنم، مشتشو وا میکنم. سالهای اولی که اومده بودم اینجا یه حالتی بود، اینجا منطقه سنتی هم بود با اینکه توریستیه ولی آدماش سنتی هن، کلا هنوزم اینطوری هن. بافت سنتیه اینجا و مسجدهای معروفی هم داره تعجب اینجا. کرده که مثلا این دختر کافه میزنه. آره خب دیگه آره تعجب بود. خب گفتن بعدش من دوست داشتم کلا این جور شغلا با غذا با دستگاه اسپرسو اینا من خیلی دوست داشتم کار بکنم، به خاطر همین تصمیم گرفتم بزنم. سخت بود ولی دوست داشتم، لذت بردم. کلا اولین دختری هم بودم که تو کاشون کافه زدم. شاید باریستایی داشتن که مثلا کافه کار بکنم ولی اینکه کافه خودشون داشته باشن نه. این ما شنیدیم یه هنر سنتی اینجا داره به اسم شعربافی. شعرباف ما احمد آقا مازندرانیانه. آره و همون پارچه بافی قدیم میشه دیگه، درسته؟ بله همون دستمالاییه که دورانی داشته. اول زری بافی بوده، مخمل بافی بوده، شعر بافی بوده، قالی بافی بوده. سلام امو ماشال، چطوری؟ خوبه. اولش که چهلهشو میدونن، بعدا دوره این قلمبکا میکنن، بعدش طراح میاد طراحی میکنن. بله طراحی میکنن،
اون وقت بعدا یا خودمون دستگاه میذاریم رو یاوشهاش راه میاریم مشغول بافتن میشیم. این الان مکوه، این ماسورشه. بله. الان این داریم توی جعبه این پاراست رو میکشیم رو اینو میزنیم. اینی که با دست میکشی بس همین ماکو رو. بله مکو رو در حال حرکت. الان این ماسور هم عوض میشه. اون قرمز بود این الان زرد میشه. این همه که میبافیم چی میشه جناب عدالت؟ اینا که میبافیم شاله. شاله. بله. شاله مال خانواسا که سر بله. بعضی آقایون هم میدادن گلگردن. اصلا الان چند متری میشه مثلا چجوری میشه قیمتش چجوری میشه؟ اینا الان 2 متر در میاد شالا قیمتش 550 پدراش میشه 750. 2 متری 500. بله. قیمتی هم نداره. و پیش که زحمتش و اینا قیمتی نداره. اینا وزنه که چلا شل نشه. سنگینه که اینا رو محکم نگه داره. بله. مادرتون هستن؟ بله مامانم هستن. مادرتون کمک میکنن به شما؟ بله. بعد من دیدم خیلی هم با گربه ها ارتباط خوبی داره. آره اینجا یه تعداد گربه‌ای داریم ما. صبح و ظهر و شب ناهارشون و شامشون رو میدیم. آره گربه خیلی مردوره. خیلی. غذای تکراری نمیخوره. نه باش سواب داره گناه. کاشون زبان یا به زبان خاص دارن یا لهجه دارن؟ لهجه نه لهجه است فکر کنم. لهجه آره داره. مادرتون بله کاشونی صحبت بله. آره مامانم خیلی قلیز. فهمیده داریم فیلم میگیریم نمیخوام. بچه ام محله سلطان رحمتم. سابقه 400 500 ساله داریم. خود متولد همین محله خود متولد تو خونه آمریا هستم. خونه آمریا دست ما بوده، من دادم به شهرداری. حالا سفره خونه مزفری رو دارم. اینجا که میگن سنگ پلویی چیه داستان؟ سنگ پلوی ازده که بری خرافات قدیما تا میتونستن به خوردم میدادن. هر کمی من سنگ رو ایجاز زیارت میکرد شب پلو میخورد، در صورتی اینا ما 1000 بار زیارت کردیم پلوی هم در کار نبود. نه زیارت میکردن یه پلویی هم پلو میخوردن. سنگ قدیما خیلی چیزا بود که حالا دیگه مردم اونستا و تلویزیون و علم پیشرفت کرده. قاشق زنی داشتیم. قاشق زنی چی بود؟ کاسه یک کاسه می آوردن شب چادر سرشون میکردن قایم میشدن کس نبود ببیندشون. یه قاشق میزدن به کاسه، یارو صابخونه 2 قندی چیز مینداخت توش میرفتن این آب روش میکردن میدادن مریض بخوره خوب شد. این یا قشنگ بود آقا، قشنگ این رسم رسومات قشنگ بود. خب این اما شال کاریم در بیام قربانه. اون بابایی داشتیم مهرمزنا که میشد از شب اول بچه ها شروع میکردن میمدن در خونه 7 و 8 و 10 تا میشدیم جمع میشدیم. یکی میگفت امشب شب هم بابا میخوندن، شعرهای داشتن میخوندن.
هم بابایی میکردن یارو 1,2000. آخر کارم میگفتن کسی نمیمد در جواب بده، میدونستن تو خونه میگفتن یا جوابی یا ثوابی یا کوزه آبی صاحب خونه است بال پشبو یا کوزه آبی رسیرشو. یادش برای چقدر آب ریختن آره شب نیمه که میشد بزرگا میمدن گفتن امشب شب نیمه است که ما خرسانیم. دونه دل کرده زمونه نکنه تنها بمونه توی این هر دو زمونه نکنه تنها بمونه آخر منم جوونم نکنه تنها بمونم. بفرمایید. اینم هست. بعد جلیقه ژیله چی داریم؟ جلیقه اینا کت کوتاه. لطفاً بگم به دیواره ببخشید. شربافیه دیگه. شربافی پارسا خودمونه که باخته. آفرین. بله علیه 40 تیکه بهش میگن. 40 تیکه. بله. که از تیکه‌های مختلف. نه دیگه خودم از هر پارچه مثلا قیچی زدن و در آوردن و هم دوختن. بله من دیدم خیلی زیباست. همشون شعر کاشونی والا میگن یه نفر که خیلی خسیس است و مثلا چیزی رو نمیخواد پولی بده ولی یه نظر بزرگی میکنه یه بلوف میزنم من مدرسه میسازم آره بهش میگن قربون دماغ دودکشت کاش بده جوش پیشکشت یعنی چه یعنی حضبه کاش بده جو دیگه نمیخواد بشته آره این یه مثل کاشونی بود و چقدر قشنگ بود این مسئله خب هزار تا پند داره نصیحت داره آقا ریا نکن توی که نمیخوای آره اون ریاکاری هم نکن روزا مادرمو تلویزیون که نبود رادیو هم نبود برمو شعبا یا شعر میخوندن یا قصه میخوندن تا خوابیدیم یا میگفتن مثلا این چیه از در اومد حیدری چونش گذاشت رو صندلی گفت یا علی مولا علی این یاد ده نه چراغ بادیه میگفتن از در اومد حیدری چونش گذاشت رو صندلی البته اونی که شما میخوای بگوی میگفتن
این چیزیه که این سمت کو بکوب بکوب، اون سمت کو بکوب بکوب، وسط کو نقره بکوب. اونو بهش بگم در آره یارو که برم دستشوی یا پای تمیزه یا پای درم اینو آره. من اومدم این کافه رو دیدم که این خانوما دارن، خیلی خوشم اومد. اولا که اینقدر جسارتشو داشتن دارن این کار انجام میدن. آهش میگنم کار سنتیه. این ایرانی‌ها همین بودن دیگه، تو کافه قهوه خونه قبلا بود قدیما بشینن با هم بله چای نبوده، قهوه بوده اول. الان تو سندای 150 سال پیش هم هنوز هست قهوه خانه، بله. هست سجاده. شب که میشه لاتا جمع میشدن قهوه خونه، هر شب جمع میکردن. یارو 20 چای دو دستش میچین میآورد. اینا هنر بود اصلا. اینا آره 20 چای تو دو دستش یا بنده مثلا 30 چای میبره. من هم استکانا چجوری زیر رو میکشی. زورخونه بود، میرفتن زورخونه چرخ میزدن. ورزش ها پهلوانی بود. بله ورزش های پهلوانی بود، کشتی میگرفتن. بعد روزای روزگاری بود، دوران گذشت. دوست دارم که به مسئولین بگم که حمایت بکنن از این کار که جوونا بیان که این کار ورزنده نشه. این سنت قدیمیه، حیفه که این کار از بین بره. بیمه هستین؟ من بله؟ نه کلا این کار بیمه نداره. نه. چرا مثلا بعضی ها میرفتن بیمه کردن، خودشون پول میدادن بیمه و بیمه که دولت بیاد بیمه بکنن. نه، اگر حمایت بکنن که مثلا یه کارگاه بزنن، حقوق قرار بگذارن، 4 تا مثلا دیگه مثل ما پیرا دیگه هستیم باشیم که یادشو بدهیمون این کار از سنت بین نمیره. اگر نه که حمایت نکنه اینا خواهی تا 3 سال دیگه 4 سال دیگه. من میگم آقای بازه کار ارزشمندی بوده که از 7000 سال پیش هنوزم مونده. بله. یعنی حالا این به همت شما و دیگر همکاراتون که پس نکشیدید، وایسادید پاش، خدا خیرتون بده، ولی نگه داشتین. خب مشخصه این هنر مورد علاقه مردمه، مردم دوست دارن. یعنی اون حوله و پارچه‌های نازک نخی که تولید میشه از خیلی چیزای این مصنوعات پلاستیکی. بله الان دکترا میگن که پلاستیکی ها خیلی ضرر داره، هم برای محیط زیست بله. ولی خب این مستلزمه که حمایت نمیکنن. وقت خریداران حمایت نمیکنن، مشتری هم مثلا حمایت نمیکنن که بخره. هم میرن رد مثلا علی پارشال که این همه زحمت کشیده به این لطیفی و به این مقبولی بافته میگوی 550 تومن، اینو نمیخوان. یعنی یه شال پلاستیکی میخوان 300 تا سر میکنن میرن. متاسفانه در حالی که اون برش میمونه و اینا دیگه عتیقه میشه بمونه. این هم یکی از شبستاناشه، نقاشی های زیبا.
من سال 1350 کارگر عمل بنا اینجا یه حسین کچلی بود کارگرم بود 7 ما بهش دادم 70 ریال بله 1 کیلو گوشت میشه 10 ریال وقتی یه فرقو داشت پیرمردی بود دولا میشد را میرفت نمیتونستی فرقونه انگار اساس بود برمی داشت مفتم ولکه هندونه خربزه 1 کیلو غم میگرفت 2 ریال 1 کیلو هم اون زمان نبود 50 بود 50 و 100 درم و 6 درم و یمن و نیمن و خروار و اینا بود کیلو نبود او روز میرفت همه فرقونشو پر میکرد با 3 تومن نیست حالا خدا خیرشو بده پول نیم کیلو گوش میدم به کارگر خودم حالا 34 تا کارگر داریم اینجا پول نیم کیلو گوشتشون دم 12 سنتی آره نسبت به قدیم که اصلا خیلی کم شده قبلا کلا اصلا اینجا توی منطقه که نگاه میکردی توریستای خارجی بیشتر از ایرانی بود الان بعد زمان کرونا که شد دیگه به بعد کلا خیلی خلوت شد چون ماهی 10 تا خارجی اینجا مثلا ببینیم خیلی کم اصلا بگیم نمیاد بهتره اینقدر تعدادشون کمه اونم اگه توریستایی که میان فقط چینی یا روسن کشور دیگه من اصلا ندیدم احتمالاً یا مثلا تو خود ایران هستن اینا یا دانشجوی داخل تهران مثلا داخل ایران هستن زندگی ها اول که ساده بود نبود ماشینه که بخره کسی یخچاله نبود که بخره هی اینا اومد شاه عوض غیرش بده منو به چیزا عادت داد اینا خب اقصد گرو کردن که دیگه نمیتونیم بخری خوبه این کارشو آره دیگه وقتی مشکلات باشه آره. اول یه نفر که میخواست یه جیبو ازدواج کنه 100 درم نقل میگرفت میرفت خونه عروس هم اجازه که بگوه حتی بله و نه نداشت پدر دختر همه کاره بود داره 1335 شب عید که میشه برق که نداشتیم نه نفت تو چرخ دستی میکردیم اونوش شهر پر عقرب بود پر مار بود همون 1335 اولین کاری که شاه یه سم میورد به نام دیدته همه شهر رو سمپاشیم که به جز اونجا که مواد غذایی بود با قرمز بهش بنوشتن مانع همه نام که سمپاشیم کردن این حشرات موذی عقرب و این چیزا عقرب و هر شب تو خونه عقرب میگزید 1 کیلو برق که نبود عقرب هم فرا بود تو رخت خواب میگزیدمون میرفتی دستشوی میگزید نمیدید جای رو کسی برق که نبود بعدش دیگه یا فتیله پنبه میکشیدیم یا دیر نوشابه بود یا لوله وسطش بود از این لوله یا چیز فتیله نفتی پنبه میدادیم تو نفته میکشید بالا عینی تناف چیز دود میرفت به سخت صبح مای دودی میشدیم همه چرکه چرا حجا بود آره بخاری و نمیدونم کرسی بود داره هماش خاک زغال میرختن توش یه ذره و روش روزا پنبه کاری کاشو خیلی داشت چوب پنبه روش آتیش روشن میکردن اینو میذاشتن 24 ساعت کرسیه داغ بود تا روزی دیگه خانه نساجی کاشان خب میدونید که در بافت فرش‌های دستی بسیار قدمت داره و معروفه و همینطور پارچه بافی
خب این کوچه های تنگواری که باید بریم تا برسیم به یک کارگاه قدیمی شهربافی که به کارگاه محتشمی در واقع. بله اینجا کارگاه پارچه بافی شهر بافی محتشمی. احمد آقا بنده مهدی محتشمی هستم، اهل کاشان. روزگارم بد نیست، تکنانی سر سوزن ذوقی، یادی از سهراب سپهری. بله، کاشان میدونید دیار بسیار قدیمی و کهن هست. آثاری که از تپه‌های سیرک کاشان مربوط به هزاره 5 قبل از میلاد توسط پروفسور گریشمن کشف شد، در آن آثار نقش تار و پود پیدا شد و دوک نخریسی، یعنی حدود 7000 سال پیش در این منطقه پارچه بافته می شده. زمانی که خیلی از جاهای دیگه دنیا با پوست حیوانات و برگ درختان انسانها خودشون رو پوشش میدادن، در این منطقه سیرک با پشم نخ میریسیدن و پارچه میبافتن. و بعد از اون در دوره سلجوقیان یک دوره اوجی داشته پارچه بافی کاشان. بعد از سلجوقیان آنچه که در تاریخ هست در دوره صفویه. در دوره صفویه میدونید اوج هنرهای ایرانی بوده و کاشان هم به تبع در زمینه پارچه ها که در اون موقع 49 پارچه در کاشان بافته می شده. پارچه های تافته، چیت، کتان، مخمل، زری، ابریشم، انواع اقسام پارچه ها. پارچه هایی که اصلا اسم خیلی از خاندان هایی که در کاشان از اون پارچه ها می بافتن به اسم اون پارچه ها بوده و بعدا هم پارچه ها می نوشتن اسمشون، درسته؟ مارک می زدن. بله مارک می زدن. بعد از صفویه دوره قاجار، خب اونم یه زمانی خوب بوده پارچه ها. و بعد اواخر قاجار متاسفانه با اومدن ماشین های بافندگی دیگه کم کم صنعت نساجی رو به افول میره و بعد کارخانجات ماشینی پیش میاد که خب در دنیا همیشه پیشرفت کردن ماشینی، کشورهای مثل هند، چین و در ایران هم. خب کاشان باز هم کارخانجات کاشان حرف اول رو میزده، حتی ماشینی. و بعد در حال حاضر که چند تا از کارگاه ها که مونده بود و من چون علاقه به شغل پدری داشتم وارد خواهش میکنم عرصه شدم و چون کاشان فقط پارچه های شهربافی میبافتن مثلا حدود مثلا 20 چند سال پیش. و بعد من از دانشگاه که فارغ التحصیل شدم، اگرچه رشته‌ای هم که خوندم هیچ ربطی به هنر و شهربافی نداشت، بعد وارد عرصه شدم و کم کم با کمک هنرمندان قدیمی البته و مرحوم پدرم و هنرمندان قدیمی دوباره پارچه های قدیمی رو یه 7-8 تاشو احیا کردیم که شما اگر به خانه موزه نساجی یا به گالری ما بیای پارچه ها رو میبینی. پارچه های تافته، پارچه های ابرشی، پارچه های پیچازی، پارچه های ابریشم، شال های ابریشم، اینا دوباره احیا شده. پارچه های قدیمی بوده و بعد و کاربری های روز با این پارچه ها الان لباس های فاخر برای خانم ها، شال گردن و انواع اقسام پارچه ها، پرده، رو تختی، اینا بافته میشه. و ما هدف اصلیمون اینه که این هنر در این کهنشهر کاشان از بین نره.
یه مرغ داشتیم تخم میداد، نگم به چونه مرغ بود که تخم میداد که دوره بخوریم. من عزیز کرده بودم، تک فرزند پسر بودم. این مرغ تخم مرغ یه گاب داشتیم، یه باری مرغش سگ اومده، اون گرگ بود چی بود که تو بغل اتاق قرری که بدم فهمید که مرغ گرفت. آره چوب برداشت بر رد سگ کرد، رفت اونجا مرغ ولش کرد. مرغ کمه سوراخ شد و بشتش آوردیم چیزش پانسانش کردیم، خوب شد، دوره تخم داد. دومینش یه نفر بود به نام احمد کامران، زمان شاه. یه احمد کامران اومد 5-6 رو با همدیگه متحد شدن. رضا شمس‌آبادی فامیلمون بود، اینا بچه محلمون هم بود. احمد کامران اینا همه با هم رفیق بودن و اومدن طراحی کردن شاه رو ترور کنن. احمد کامران رضا شمس‌آبادی سرباز تو کاخ مرمر باش، تیر اندازی که به شاه استوار بابایان و استوار لشکری کشته شدن. خود رضا شمس‌آبادی هم نگهبان شاه. البته شاه زیک سالی در رفت، طوری در رفت که دوتا کشته شدن، ولی شاه حتی تیرم بهش نخورد. دیگه همه دوره شاه دیده بود. یعنی اومد بود اینجا که نه تو کاخ مرمر تهران. این سرباز بود، تیراندازی که به شاه چنان زیگسالی در رفت که تیرگیر نشد، اما دوتا محافظاش کشته شدن. اما اومدن این 5 تا رو گرفتن، بردنشون و گفتن که شما حکم اعدامشون دادن. حکم اعدام دادن، رفت پیش خود شاه. شاه خود احمد کامران با دوله بهش بره مگفت، جوابگو هم همه جا. میگفت شاه بشه، میگفت خب پسر تو چرا میخواستی منو میخواستی بکشی؟ کیه میخواستی جامعه بیزاری؟ گفت نتونستم جواب بدم. گفت تو که نمیتونی جواب بده جوان بی خوبی، چرا؟ شغلت چیه؟ گفتم یخچال سازم. تازه یخچال نفتی اومده بود در از دولت. گفتم یخچال سازم. گفت برید یک قطعه زمینش بدد، وامشم بدد بره یخچال سازیش. الان احمد کامران یخچال سازیش به قل زندان کاشان هست. احمد کامران 1 سال پیش فوت کرد. اون شالی که شما گرفتید بافت این استاده، اون شال سبزه. بله سال 2010 و 2012 خوشبختانه با کمک مسئولین میراث فرهنگی این پارچه های مجموعه ما به اسم محتشمی ثبت یونسکو شد و بعد از اون 2 تا نمایشگاه ما دعوت شدیم. یکی نمایشگاه مونیخ و یکی هم نمایشگاه آرتیزیانا در میلان که یک تجمعی از هنرمندان کل جهان هست. در اون نمایشگاه ما معرفی شدیم و پارچه های کاشان رو برای نمایش به اونجا بود. والا من مدتی که اونجا نمایشگاه بودم شنیدم ولی ندیدم چیزی. در اتفاقا یک روزم سفر به ونیز رفتیم ولی تو ونیز هم من ندیدم، ولی میگفتن ایتالیایی‌ها که اونجا هست و خیلی میشناختن. بله آشنا بود پارچه های دستباف و خیلی براشون جالب بود که این پارچه ها و این هنر هنوز هم در شهر کاشان در کشور ایران هست.
الان متوجه شدیم که این سفره خانه و چایخانه سنتی مظفری مال منی، مال بچه‌ام. مال بچهای من خودم هم اینجا مزاحمم. نه شما مراهمی مال بچه‌ام. نه مهم ما معرفی در واقع بچه‌ام خیلی عزت می‌کردن. آره غذاهای سنتی کاشان رو در واقع دارم. بفهمید. تخت میشینی رو صندلی میشینی. فرقی نمیکنه هر کجا. بیا اینجا. این خونه ای که میبینی این خونه بوده. خونه بوده یه نفر به نام سید ضیاءالدین طباطبایی توی خونه مدرسه بوده، درس میداده. پدر و مادر من 85 سال تا 90 سال پیش اینجا درس میخوندن پیش سید ضیاءالدین طباطبایی که بهش میگفتن آسد ضیا. معروف بود. این خونه این حیات خونه بوده دیگه. حیاتش بوده، اینا اتاقاشه. بعد فروخته به مظفری. ما بچه‌امو از مظفری خریدن. قبلا هم آب رونده توش میمده میرفتن. و خونه 2 طبقه بوده؟ اینجا 2 طبقه. یه طبقهش اینا رو بهش میگن گودالباغچه. بله. یعنی الان کوچه کف او چیزم بالا. آها. این پایینه. اون پنجره همطوری بوده یا نه؟ پنجره اول بوده، ریختم من تعمیر کردم. بعد تعمیر کردم. و سقفش هم باز بود و بسیار جای زیبایی. بله اینا رو ما الحاقش کردیم بهش که الان. بعد الان وضعیت گردشگر چطوره؟ خیلی خراب. خیلی خراب. ما که رتبه اول تو استان اصفهان داشتیم، غذامون رو قبل از کرونا رتبه بندی میکردن، بهترین غذا رو تو شهر داریم و 24-25 تا کارگر داریم. واقعا این وضعیت چیزمونه، مشتریمونه. این خونه مال چند سال پیش بوده آقای؟ این خونه مال دوران صفوی است. صفویه. بله. یعنی قدمت 400 ساله بود داشته باشه. 400. و چقدر زیبا. اینا دور اتاق بوده؟ نه اینا همینطور بود، خرابه بود. من سال 1380 اینجا رو شروع کردم به تعمیرات. میراث فرهنگی اومد به من گفت هر چی جا هزینه کردی 50% وامت میدم، 50% هم عوض بد میدم. ما هی طلبکار رو هم گذاشتیم، تعمیر کردیم، 10 سال کشید تا اینو تموم کردم. یه ریال هم با من نداد. اومدیم در واقع اینجا به قصد این که هم غذاهای سنتی کاشون رو بشناسیم، هم یه غذای سنتی سفارش دادیم. اسمش بود این غذایی که سفارش دادیم؟ گوشت لوبیا با برنج شوید. آره. بعد از شما گوشت لوبیا، گوشت چیه؟ گوشت لوبیا با گوشت گوسفندیه. بله. با لوبیا. حالا اونو دیزیر نخود میرزن، ما لوبیا میرزیم. برنج و شویدم این گوشته و لوبیا میرزن روی برنج، خیلی چیز خوشمزه. بعضی هم گوشته و لوبیا رو آبگوشتشون نونش میکنن میخورن، خیلی خوشمزه. خود گوشته رو میخورن دیگه، برنج شویده بعضی ها نمیخورن مثل خود من. این سبزی این برنج شویده. برنج شویده. قابلمه بشه. بعد این گوشت لوبیا بشه. این میشه. ها لوبیا سفیده. بله. لوبیا سفید، گوشت گوسفندی. بله. هیچ دیگه هم درش نیست. بله. عدوه هست و معمولا با سبزی و ترشی. بله سبزی و ترشی میکنه. بله. چه رنگ زیبایی هم داره. این مکان والا دقیقاً تاریخ دقیقش رو کسی نمیدونه
ولیکن خب خیلی قدیمی هست اینجا، چون که دقیقا نمیدونیم و من نمیتونم تاریخ دقیقی بگم و اینکه خیلی قدیمیه و از همون اول هم اینجا ساخته شده برای پارچه بافی و معمارای قدیم میدونید زمین رو در این منطقه کاشان که خب خاک قرص بوده، بله استادم اومدن، خاک قرص بوده، اینجا از خاک خشت می ساختن و با اون خشت ها این بنا رو ساختن. تمام هموطنامون به کاشان سفر کنن، از همشون دعوت میکنیم، هم داخلی هم خارجی به کاشان سفر کنن و اینکه خواهش میکنم و اینکه از هم مجموعه کارگاه ما، مجموعه خانه نساجی ما و از این پارچه ها خرید کنن که باعث موندگاری این هنر در این کهنشهر کاشان بشه.